ماما؟ این همه جمع. جواب من نمیدونم. این سه بار به زنگ زد. Hey everyone, today we're exploring Tehran before Nowruz, from modern malls to traditional markets. Come see the real city with us. چی ماما؟ این همه جمع. جواب من نمیدونم. این سه بار به زنگ زد. If you enjoy seeing real life in Tehran, don't forget to subscribe, like, and leave a comment. الو
برس بگی دار چرا ولی دیگه تو ما همونه یک شنبه هم 19 هریه 18 هم حالا تا مترو بریم بابایش تا زن داره چه ساعت آبگوش ببریسته سلوار علیان
من چهارراه گلوبندک کدوم قسمته؟ چهارراه گلوبندک. بله. بریم بالا. دست درد بگیرید. دست درد. با الان اینجا چجوری پله بریم بالا؟ با دست Thanks for watching and join us to Serial Tehran. Stay tuned for more videos. Bye.